مراحل مختلف مصاحبه های سافتور انجینیر چیه؟ چطوری مرحله به مرحله مصاحبه برای سافتور انجینیر یا دیولپر با هر زبان برنامه نویسی رو توی پوزیشن های مختلف مید، سینیور، جونیور پشت سر بذاریم و قرار داده ببندیم؟ امروز قراره در مورد نکات مهم مصاحبه های سافتور انجینیر ها و مراحل اون صحبت کنیم. همراه باشید. سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. طبق معمول و طبق روال موارد مربوط به سافتور انجینیر، من از دوست، همکار، رفیق، همسر، یار، همه چیز گرامی من درخواست کردم که بیاد اینجا برامون بیشتر در مورد مراحل مختلف مصاحبه ها بگه، چون متوجه شدم که خیلی ها آگاهی ندارن از مراحلی که توی مصاحبه ها باید پشت سر بذارن و اینکه چطور میتونن مراحل رو موفقیت بیشتری پشت سر بذارن، چه نکاتی رو باید در نظر بگیرن، چه مواردی رو شامل میشه. اگه سلامی هست. بله حتما. سلام خدمت همه پیگیری کنندگان این کانال و فارسی. خوشحالم که در کنارتون هستم. مرسی ازت علی. من خیلی درخواست داشتم مبتنی بر این که صحبت کنیم راجع به مراحل مختلف مصاحبه ها. من ازت میخوام که فکر میکنم بهتره که اگر که خیلی جزئیات زیادی داره اول کلی صحبت کنیم، موارد کلی رو بگیم و بعد بنا به درخواست بچه ها میتونیم هر مرحله رو بشکنیم، وارد جزئیات هر مرحله بشیم. هر طور که صلاح میدونی از هر جایی که دوست داری شروع کن. قبلش من باید یه چیزی بگم. بچه ها من یه خواهشی که دارم اینه که 3 تا ویدیو رو تماشا کنید. اپلای 0 تا 100، لینکدین و رزومه. 3 تا ویدیو مهم من گذاشتم که لینک همشون رو توی دسکریپشن میذارم و واقعا نکاتی نیست که به همین راحتی هر جایی پیدا کنید. بعد از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین برگردین و حتما لطفاً اون 3 تا ویدیو رو تماشا کنید، چون میدونم بعد سوالات مشابهی که توی همون ویدیوها جواب دادیم دوباره ازم پرسیده میشه. ممنون میشم اگه تماشا کنید. آره، امروز قراره در مورد مراحل مصاحبه های سافتور انجینیر صحبت کنیم. اینکه چجوری این مصاحبه ها انجام میشه، از کجا شروع میشه به کجا ختم میشه. ولی فقط قبلش اینو بگم که الان خیلی کلی تر این صحبت ها رو انجام میدم. اگر خواستین هر کدوم از این بخش ها رو یه ویدیوی جدا میتونیم بسازیم بستش بدین، چون بست دادن هر کدومش کلی زمان میبره و هر کدوم از این مراحل کلی حرف برای گفتن هست در موردشون. حالا من شروع میکنم در موردش صحبت میکنم. موقعی که شما رزومه مینویسین و رزومتون رو آماده میکنین، که حالا سارا هم تو که گفت اون ویدیوها توضیح داده، شما این اپلای میکنین از طریق لینکدین، از طریق وبسایت خود اون کمپانی ها، از طریق گلستور و بقیه پلتفرم هایی که هست، و کمپانی ها میان سی وی شما میخونن و از شما درخواست میکنن که وارد پروسه مصاحبه و استخدام بشین. اینجا شما یه شانس خوبی دارین برای اینکه خودتون و توانایی هاتون رو به کمپانی اثبات کنین. اما همیشه مصاحبه اول مصاحبه HR، مصاحبه هیومن ریسورسه. چند مرحله مصاحبه، ببخشید که آره. شکوندم. نه خوب شد گفتی. چند مرحله آره. کلن مصاحبه هست؟ اول یه دید کلی به نظرم بده بعد باید آره. جزئیات چون. خوبه که اول بگم کلن چند مرحله هستش. مراحل نسبت به کمپانی یه مقدار متفاوت میشه، یه سری کمتر یه سری بیشتر، اما به طور کلی بسته به سطح اون رولی که دارین براش اقدام میکنین، اون پوزیشن کاری چقدر سنیور هست، از 6 تا 8 مرحله متفاوته. ولی خب میگم ممکن یه کمپانی باشه که از 6 تا کمتر باشه، یه کمپانی ممکن از 8 تا هم بیشتر باشه، خیلی به خود کمپانی هم بستگی داره. مرحله اول همونطور که گفتم HR، Human Resource، میاد به شما ایمیل میدن، اول میگن ازتون درخواست میکنن یه زمانی هماهنگ کنین و یه مصاحبه انجام بدین. این مصاحبه ممکنه تلفنی باشه، ممکنه از طریق اسکایپ یا پلتفرم های آنلاین باشه. شما موقعی که این مصاحبه رو میرین ازتون میخوان که در مورد خودتون صحبت کنین، از گذشتهتون بگین، چه کارایی کردین و رزومه‌ای که فرستادین رو شرح بیشتری بدین، بیشتر در مورد صحبت کنین.
اومد به همین شکل هستیم مقدار در مورد کمپانی براتون صحبت میکنن، در مورد خود اون پوزیشن و رول صحبت میکنن و اینکه چرا اصلا شما رو انتخاب کردن و ازتون میخوان شما شرح بدین که چرا شما اون کمپانی رو انتخاب کردین. سوال دیگه که میپرسن اومد به صورت جنرال هست، ممکنه سه سوال تکنیکال هم بپرسن، ولی اون سوال ها رو شما باید برید توی جزئیات با جزئیات جواب بدین، چون اون کسی که ریکروتر هست یا اچ آر هست داره اون سوال ها رو شما میپرسه، یه سری کلمات کلیدی بهش گفتن که اونا رو بعد از بین جوابای شما بشنوه. اگه اونا رو بشنوه میفهمه که شما حداقل ها رو دارید و بر اساس همون به شما رو میفرسته برای مرحله بعدی. اگه اونا رو نشنوه یکم به چالش میخورید. میشه من استوپت کنم؟ یه نکته مهمی که توی این مرحله باید در نظر بگیرید اینه که بچه‌ها حتما جاب دسکریپشن رو بخونید و از اون جاب دسکریپشن موقعی که دارید تو همون مرحله اول خودتون رو پرزنت میکنید توی مرحله مختلف، ولی تو مرحله اول خیلی مهمتره، حتما استفاده کنید از کیوردش، از چیزایی که ریکوایرمنت هایی که نوشته شده، نیازمندی هایی که نوشته شده برای کاندیدای مورد نظر. و یه داستان براتون دوستانم بگم و از یه شرکت به اسم توکی، احتمالا خیلی ها میشناسنش، توکیه که فکر میکنم از بزرگترین شرکت های آر گیم دنیاست دیگه، از من خواستن که برای مارکتینگ اوتومیشن منیجرشون برم مصاحبه باهاشون. پوزیشن کوچیکی نبود، ولی میخوام ازتون بهتون یه چیزی بگم. اولین مصاحبه شون اچ آرشون زنگ زد به من و اچ آر خود شرکت بود و هی از من پرسید که مثلا تو با چه ابزارهایی کار کردی، چه استراتژیایی رو کار کردی، چی و من یه عالمه ابزار خفن که مثلا مثل سیلز فورس کار کرده بودم گفتم که من دیتابیس خوب بلدم، مثلا هاب اسپات، پایپ درایو، همه اینا رو خیلی خوب کار کردم بلدم و مارکتینگ مثلا کلی از این چیزا، بعد اینا مثلا برای کلی چیزای دیگه و واقعا اینا نیازمندیهای اصلی اون پوزیشن بود و گفتم و حتی گفتم آفیس یهو با یه لحن خیلی غریبی یهو از من پرسید اکسل چی؟ اکسل کار کردی؟ بعد من گفتم واقعا یعنی این همه گزینه رو تو کلن گذاشتی کنار، به خاطر اینکه یک کیورد بهش داده بودن که کسی میاد که میاد اینجا باید اکسل اکسپرت هم باشه و این خیلی طبیعیه، به خاطر اینکه باید با بی آی کار کنی خیلی موقع ها توی اتوماسیون و کلن اکسل جز بشه، ولی واقعا میخوام بهتون بگم کیورده، اون کیوردها رو باید به اون آدمه بدین، اگه ندین و چون نمیدونه مخصوصا اچ آره خیلی موقع ها ریجکت میشین به خاطر نشنیدن اون کیورده و صرفا به خاطر نشنیدن اون کیورده. آره اگر که نه خواهش میکنم اگر که اون کیورد رو نشنوه مثلا همین یعنی که گفتی ازت اون سوال میپرسه فلان چیزو کار کردی، فلان مبحث رو در موردش اطلاعات داری یا نه. منم مثال دارم در موردش، در مورد تکنیکال که از من، حالا بچه که فرانت اند و ریاکت کار کردن، از من یه شرکت آلمانی بود که اون ازم با هم که مصاحبه کردن ازم پرسید که فرق ریاکت و انگولار چیه و من خیلی اتفاقی میدونستم که مهمترین فرقشون چیه و این نه که اتفاقی میدونستم، این سوال رو خونده بودم که دقیقا باید به چه کیوردی اشاره بشه وقتی که این سوال ازتون پرسیده میشه، چون تفاوت‌ها زیاده، خیلی فرق هست بینشون. اما تفاوت اصلی که این دوتا دارن اینه که یکیشون وان وی بایندینگ، ریاکت وان وی بایندینگ، انگولار تو وی بایندینگ. حالا اگه نمیدونید چی باید بریم بیشتر بخونید در موردش. اما این همین که این جمله رو من گفتم خیلی خوشحال شد و همون باعث شد که من رفتم مرحله بعدی. آره واقعا من خیلی خوشحال میشم وقتی شما همون کیبورد رو عیناً بهش میدی. حالا من میتونستم اینو کلی بستش بدم، کلی جواب دیگه بدم، خیلی پخش و پلا جواب بدم، از همه چی بگم براش و اون اگر باز من این جمله رو نمیگفتم میره آخر سر ازم میپرسید همینو، میگفت مثلا اینا این فرقو دارن یا نه، مثلا اونجا بعد میگفتن که آره من میدونستم اینا. پس مرحله اول شد مرحله هیومن ریسورسی که باید در مورد جاب دسکریپشن خودتون رو پرزنت کنین، در مورد بک‌گراندتون بگین، از جاب دسکریپشن استفاده کنین، از کیوردهای مورد نظر، یه کمی هم تکنیکال در مورد خودتون توضیح میدین و اینکه چرا اون کمپانی رو انتخاب کردین، دنبال چی هستین. اونا رو خب آره دیگه باز ازتون میپرسن چرا انتخاب کردین، شما باید جواب بدین. مرحله اول که HR. حالا میریم سراغ مرحله دوم. مرحله دوم دو قسمت میشه. بعضی کمپانی ها هستن که تو مرحله دوم یه تماس تلفنی باهاتون برقرار میکنن.
این یه تماس تلفنیه و سوالای تکنیکال کلی ازتون پرسیده میشه در حد نیم ساعت تا 40 دقیقه و ازتون سوال میپرسن، تونتون سوال میپرسن، شما هم خیلی سوالای اونم بیسیک تره، کلی تره، اونا رو بعد تونتون جواب بدین. وقتی که جواب بدین اوکی باشه میریم مرحله بعدی. ولی یه دسته دیگه از کمپانی هستن که شما رو میبرن به مصاحبه با وی پی انجینیرینگ یا انجینیرینگ منیجر اون تیمی که قراره اون شما استخدام بشین براش، و تو اون مصاحبه دوباره از شما از سی وی تون میپرسن، رزومتون میپرسن، چه کاری کردین، چه کاری بزرگی کردین، چه کاری مهمی کردین، وارد جزئیات رزومتون میشن در مورد تمام چیزایی که تو رزومتون نوشتین، اگه بلد نیستین اینجا احتمالاً گاف میدین، بلکه تمام اونا رو میرن توش و چیزایی که براشون جذابه حتما ازتون سوال میپرسن که اینا چقدر کار کردی، چی میدونی ازش، و این باعث میشه که خیلی بیشتر وارد رزومتون میشن، از شما شناخت پیدا کنن، در مورد کمپانی براتون دوباره مدیر تیم صحبت میکنه، در مورد تیم صحبت میکنه، در مورد ساختارشون صحبت میکنه، از شما میپرسه در مورد تیمی که الان توش کار کردین ساختارها چیه، تو تیمی که کار میکنی اسکرام هستین، اجایل هستین، چجوری دارین کار میکنی، و یه سری سوالای تکنیکال هم ازتون میپرسه، تکنیکال های جدی تر از اچ آر ولی از مسابقه تکنیکال سطح پایین تر. دسته اول چند دقیقه است؟ دسته دوم چند ساعته؟ اینجا وی پی انجینیرینگ یا انجینیرینگ منیجر معمولا حوالیش 45 دقیقه با تو صحبت میکنه، چه تماس تلفنی باشه چه مصاحبه وی پی انجینیرینگ که حالا میتونه حضوری باشه با مدیر تیم، میتونه به صورت پلتفرم های آنلاین باشه، باز به خاطر کووید و به خاطر کرونا الان همه چی آنلاینه، خب از طریق پلتفرم ها خیلی انجام میده، اما در غیر این صورت غیر از کرونا همه دعوت میکنن به آفیس که برین اونجا مصاحبه کنن. اینجا کد زدن داریم؟ نه معمولا اینجا کد زدن نداریم. اتفاقی که میفته تو مرحله بعدیه، تو مرحله بعدی چه تلفنی مصاحبه کرده باشه، مرحله سوم. الان مرحله دوم تموم شد، رفتیم مرحله سوم. مصاحبه ها حالا چه به صورت تلفنی بوده باشه مرحله قبلی، چه به صورت مصاحبه با مدیر تیم، وارد مرحله بعدی که میشه مصاحبه سوم میتونه مصاحبه باشه، ممکنه یه تسک تکنیکال باشه. اگه تسک تکنیکال باشه به شما یه شرحی میدن از کدی که باید بنویسین، حالا بک اند دیولپرین، برای دیوایس دیولپ میکنین، یا هر پلتفرمی که شما دیولپ انجام میدیم روش یه تسکی براتون تعریف میکنن که اون تسک رو انجام بدین. این تسک رو تعریف میکنن به خاطر اینکه وارد بشن به این که ببینن شما تست بلدین بنویسین، بلدین کلین کد انجام بدین، تا چه حد با اون زبان برنامه‌نویسی که دارین براش مصاحبه میشین واردین، چقدر میتونین که قدرت خودتون رو تو اون کدی که مینویسین نشون بدین، و همینطور الگوریتما رو چقدر بلدین، اینا خیلی براشون مهمه. این تسکه. اما یه سری کمپانی میرن سراغ تسک، یه سری دیگه از کمپانی ها شما میبرن به مسابقه تکنیکال. یه دری به روی دنیاتون باز میشه اینجا که باهاش آشنا بشید. حالا مسابقه تکنیکال خیلی متفاوته، کمپانی به کمپانی متفاوته، ولی به صورت عمومی بسته به سطحتون از جونیور تا مید لول یا مید لول یا سنیور به بالا در اصل این مصاحبه متفاوته، زمانش متفاوته، سوالایی که ازتون میپرسن متفاوته، تعداد نفراتی که باهاتون مصاحبه میکنن متفاوته، فشردگیش، همه چیش متفاوته. اما یه چیز مشترک تو هر جفتش هست که بهش میگن وایت بوردینگ. وایت بوردینگ حتما اتفاق میفته تو مصاحبه تکنیکال، که اونجا حالا اگر روی پلتفرم آنلاین باشه، که این پلتفرم آنلاین مصاحبه تکنیکال من احتمال خیلی زیاد در موردش این ویدیوی دیگه خواهم ساخت، در مورد وایت بوردینگ، آره، که اصلا چه اتفاقی میفته اونجا تو مصاحبه تکنیکال، چون خیلی اهمیت داره، یکی از اصلی ترین بخش مصاحبتونه. مصاحبه قبلی شاید راحت تر رد کنی، اما اینجا جایی که خیلی تعیین کننده است. شما وایت بوردینگ رو خواهید داشت، آره. حالا شما یا دعوت شدین کمپانی، حالا میگم اگه به صورت ویچوال بشه تمام پروسه، یعنی آنلاین دارین مصاحبه میکنین، تو روزهای مختلف ممکنه اصلا شما همه این مصاحبه و مراحل انجام بدین، ممکن کل این مراحل تو یه روز باشه اگر شما رو دعوت کنن به کمپانی. کمپانی بزرگ معمولا یه صبح تا هست شما دعوت میکنن، نهار میدن بهتون، بعد اونجا همه این مراحل رو تو یه روز انجام میدن. خب اکثرا چون آنلاینه به صورت آنلاین تو روزهای مختلف انجام میشه. یه موقع هایی هم چند ساعت پشتم. یه سوال. از چند نفر تا چند نفر؟ قبل از اینکه اون جواب بدم. خودت این که گفتم
پشت هم اگه حضوری باشه پشت هم انجام میشه، منظور از مرحله یک که همون HR هست، حالا HR نه ولی از مرحله دو که توضیح دادم تا مرحله آخر ممکنه تو یه روز باشه اگه حضوری باشه، اما اینکه میشکننش تو روز مختلف مراحل رو میشکنن. تکنیکال خودش حالا در جواب سوالی که الان پرسیدی چند نفره و چند ساعت ممکنه باشه، ممکنه از یک ساعت و نیم باشه مصاحبه تکنیکال تا 5 ساعت و این بسته به این داره که شما چقدر سنیوریتی لول پوزیشنی که دارین براش اقدام میکنین بالا باشه. اگه سنیوریتی لولش خیلی بالا باشه ممکنه 5 ساعت باهاتون مصاحبه کنه، یعنی تو لول های استاف انجینیر یا پرینسیپال انجینیر یا وی پی یا تیم لید. در حالت یه مقدار تکنیکالیش کمتره، تو تمام این سطوح 5 ساعت 4 ساعت 5 ساعت حداقل مصاحبه ای که خواهید داشت. دیگه همه شیمیای خونتون، همه آب و چای و همه چی آماده کنیم بذارین کنارتون، قندتون و وسط نیاد. آره. ولی اگر ساعتش پایین تر باشه ساعتش هم کمتره، ممکنه 2 ساعت باشه، 1 ساعت و نیم باشه، 3 ساعت باشه. مصاحبه سنیوری هم دیدم که 1 ساعت و نیم باشه ولی خیلی خیلی فشرده و خیلی پر فشار و پر استرس، خیلی پر استرس و پر فشار، شما تحت فشار استرس قرار میدن تا بتونن هدفمند اون 1 ساعت و نیم رو انجام میدن. مثلا مصاحبه که حالا یه چر کلی میدم، خیلی تو وارد جزئیات نمیشم، کسی که 5 ساعت مصاحبه میکنه خیلی آدم مختلف، 4 نفر 5 نفر باش مصاحبه میکنن تا 6 نفر، یعنی مصاحبه های 40 دقیقه تا 1 ساعته است، بین 4 تا 6 نفر با تو مصاحبه میکنن، نفر اول میاد ازتون یه سری سوال میپرسه میره، نفر دوم میاد یه سری سوال میپرسه و سوال ها تو حوزه های مختلف و تخصصیه. اگر مثلا یکی کسی داره سینیور فول استک انجینیر داره اپلای میکنه، این سینیور فول استک یعنی هم بک اند هم فرانت اند هم دیتابیس، و یکی میاد ازتون فقط دیتابیس میپرسه، یکی میاد مثلا فقط جاوا اسکریپت میپرسه، یکی میاد فرانت اند سوال میپرسه در مورد یه فریم ورک خاص، یکی میاد سوال بک اند میپرسه، و اگر مثلا حتی این حوزه فقط فرانت اند هم باشه باز حوزه‌های میشکنن تو حوزه‌های مختلف، میان ازتون مثلا یکی فقط استایل شیت میپرسه، یکی فقط جاوا اسکریپت میپرسه، یکی فریم ورک مخصوص میپرسه، و خیلی متفاوته. آدم های مختلف این سوال های مختلف میپرسن، سطح سوال هم به سطحی که قرار اون پوزیشن باشه، یعنی به سطح اون پوزیشن بستگی داره، ممکن سطحش بالا باشه ممکن پایین باشه. حالا یه نکته جالب اینه که یه سری پوزیشن ها که عموما سنیورتر هستن ممکن هم تسک داشته باشن هم تکنیکال داشته باشن، یعنی تسک رو انجام میدین بعدش میبینین تکنیکال هم انجام میدین، و اتفاقا تسک مثلا یه تسک 2-3 ساعته انجام دادین، یه مصاحبه 4-5 ساعته هم ازتون میگیرن بعد میبرن تو مرحله بعدی. یعنی یکی از سخت ترین حالتاش همینه که من باز من اینم دیدم، وقتی که این مصاحبه انجام میشه تموم میشه مصاحبه، اگه تسک داشتین و اون تکنیکال هم چه داشتین چه نداشتین تو مرحله، حالا این چون فقط مخصوص تسک نمیخوام اسم یه مرحله جدید رو بیارم، استپ بعدی برای تسک این میشه که تسک ریویوه، یعنی که میان اون تسک رو نمایش میدن، میگن که خب این کدیه که شما زدین، چرا از این الگوریتم استفاده کردی، چرا از اون کد استفاده کردی، چرا فلان فریم ورک استفاده کردی، چرا فلان لایبرری استفاده کردی یا نکردی، و اونجا اینجور سوالا رو ازتون میپرسن. این مرحله سوم بود. درست. مرحله چهارم در اصل مرحله ای هستش که خوندین اگه فکر کردین تموم میشه. آره. مرحله چهارم مرحله ایه که میان ازتون سوال میپرسن، حالا یا در مورد همون تسکه واسه تسکه به همین راحتی اینجا کار گرفتن، اینجا باید با یه عالمه آدم رقابت کنید، تازه حواستون باشه که همه اینا در لحظه زبان انگلیسی توش دخیله، حداقل زبان انگلیسی. مرحله چهارم در اصل واسه اون تسکه همون ریویو است. بعد از تسکه اگر اون اینترویو تکنیکال داشته باشین اون میشه مرحله چهارم، چون اون تسک ریویو هم تو اون اینترویو تکنیکال انجام میشه، میشه مرحله چهارم. مرحله پنجم تسک و مرحله پنجم اینترویو تکنیکال میشه اینکه شما یه مصاحبه داشته باشین با اچ آر. و
این خیلی دوباره مصاحبه مهمیه بچه ها، خیلی تعیین کننده است. چه شما برای پوزیشن های جونیورتر دارین اقدام کنین، چه برای پوزیشن سنیورتر مصاحبه اچ آر دوباره خواهید داشت بعد از تکنیکالتون. عموماً یه بخش بزرگی از مصاحبه ها و سختی کار شما گذاشتین پشت سرتون به خاطر اینکه خودتون از لحاظ تکنیکال اثبات کردین، اما حالا میایم وارد این میشیم که شما اصلا به در اون پوزیشن اون پروداکت و اون کمپانی و فرهنگش میخورین یا نه. و یا برعکس، من میخوام نگهتون دارم بچا، صرفاً اصلا خودتون رو دست کم نگیرید اینجا که فکر کنید فقط اونا دارن شما رو میسنجن. این مرحله ایه که شما باید متوجه بشین که آیا اون کمپانی فیت مناسبی برای شما هست، انتخاب مناسبی برای شما هست، کمپانی، فرهنگش، تیمش، استراکچر تیم، حتی تکنولوژی که دارن ازش استفاده میکنن، روند اتفاقات، پروسه ها توی کمپانی. یعنی نترسید، با جرأت، با اعتماد به نفس، دونه دونه در مورد این مسائل توی این مرحله حتما سوال بپرسید، به خاطر اینکه شما هم هستین که باید بسنجید ببینید که آیا شما خودتون و آیندهتون و آینده شغلیتون رو توی یه همچین پوزیشنی و میبینید الان. نمیگم تا ابد باید اینجا بمونید، ولی این بالاخره یه قسمت از آینده شغلتونه، پس باید انتخاب مناسبی باشه، پس حتما سوال بپرسید. ببخشید. اینکه تو HR دقیقاً تو مسابقه HR یه بخشش همینه که شما باید سوال بپرسید. البته من در مرحله آخر یه سری توضیحات اضافه تر خواهم داد در مورد کل این مراحل. شما تو مسابقه HR باز HR میاد در مورد کل پروسه‌ای که طی کردین ازتون میپرسه، در مورد کمپانی، نظرتون نسبت به کمپانی، نظرتون نسبت به پروداکت، چه اتفاقی توی مصاحبه ها افتاده، و این میشه مسابقه HRتون. مرحله پنجم، مرحله ششم. مرحله ششم برای یه سری اینجا دیگه خیلی به میگم هر چی سنیور تا اینجا واسه یه سری از پوزیشن ها کار تقریبا تمومه، برای پوزیشن های جونیور تا تقریبا کار تمومه. بعد از مسابقه اچ آر یه جورایی دیگه میشه گفت کانگراتولیشنز، تبریکات رو گفت، ولی برای پوزیشن های بالاتر اگر که سر حقوق به توافق رسیده باشه، خب اونم باز تو مرحله بعدی اتفاق میفته، یعنی باز هنوز یه مرحله دیگه است، اما میشه گفت تبریکاتون از اینجا گفت. برای سنیور لول ترها شما یه مصاحبه با انجینیرینگ منیجر دارین دوباره. این اتفاق ممکنه در کنار هم مصاحبه اشعار بیفته، نخواد خیلی کمپانی طولانی کنه روزها رو و زمان رو و هی از شما زمان بگیره، ممکنه اینو این دوتا رو یکی کنه، HR انجینیرینگ منیجر بیا توی مصاحبه HR و هم صحبتاشو بکنه در مورد حالا اینجا انجینیرینگ منیجر چه سوالی میپرسه، در مورد تیم میپرسه، در مورد تیم حرف میزنه، در مورد پروداکت میاد حرف میزنه، از شما میپرسه در مورد اینکه شما تو کمپانیتون تو تیمتون که الان دارین کار میکنین چه خبره، از اتفاقاتی میپرسه، اتفاقاتی که توی کمپانی داره میفته تو حوزه های مختلف، اجایلین یا نه، یا مثلا اگه اسکرامین چجوری دارین کار میکنین، روابط شما با بقیه چجوریه، چه چالش هایی تا حالا داشتین. ولی یه سر از این سوال ها شما توی مصاحبه اولتون با انجینیر منیجر اگر مصاحبه داشتین تو مرحله دوم، اینجا یه سری سوال تکراریه، اینایی که میگم خب طبیعتا نمیپرسه ولی بقیهش رو میپرسه. به علاوه این که خیلی صحبت دوستانه است، صحبت با HR یه مقدار دوستانه نیست، یه مقدار خشکه، ولی صحبت با مدیر تیم حتما دوستانه است و خیلی گپ تور میاد باهاتون صحبت میکنه و میخواد شما رو بشناسه، شما کمپانی رو بشناسه، خیلی دوستانه است. اینجا یه مرحله دیگه هم هست، مرحله هفتمه که میشه مرحله این که مصاحبه ایه که یه سری کمپانی ها برای پوزیشن های سطح پایین تر هم دارن، اما یه سری اما اکثر کمپانی برای پوزیشن های سطح بالا حتما دارن که بهش میگیم آفر میتینگ. تو آفر میتینگ چه اتفاقی میفته؟ اینجا دیگه حالا شمایی که با لذت نشستین و بهتون گفتن که آفر میتینگ داریم، بیاین تشریف بیارین، میرین اونجا. اینجا باز هایرینگ منیجر بهش میگن،
میشه مدیر همون تیم، میتونه باشه، میتونه وی پی انجینیرینگ باشه، میتونه سی تی او باشه، میاد اونجا میشینه و برای شما توضیح میده که چقدر قرار حقوق بگیرین، چه بنفیت هایی دارین، شرکت چرت کارش چجوریه، خیلی اطلاعات کاملی از پروداکتی که دارین و قرار روش کار کنین بهتون میدن. چون خیلی از کمپانی‌ها تو مرحله قبل از این، چون هنوز مطمئن نیستن که شما رو انتخاب کردن یا نه، در مورد پروداکت و اون حوزه‌ای که شما قرار روش متمرکز بشین کار کنین اطلاعات زیادی بهتون نمیدن. تو اون آفر میتینگه که میان همه چی رو شفاف میکنن، خیلی بس دوستانه در این حال جدیه و همه چی رو صحبت میکنن در موردش. و این میشه مرحله هفتم برای شما. و مرحله هشتم که مرحله آخره دیگه بحث قرار داده، جزء اینترویو من حسابش میکنم، به خاطر اینکه خیلی بحث جدیه، حتی بحث از مصاحبه HRتون هم جدی تره. شما وارد جزئیات قرارداد یه مرحله از مصاحبه شاید به نظر شما به حساب نیاد، اما از نظر من هست، به خاطر اینکه این مرحله خیلی مهمه، خیلی حساسه. شما باید روی جزئیات تمرکز کنین و تمام مسائل حقوقی در نظر بگیرین، شرایط مرخصیاتون، نمیدونم چند روز سیکدی دارین، چقدر مثلا بنفیتاتون حتما تو قرارداد اومده نیومده، شرایط ترمینیشن میگن یعنی کنسل، قطع همکاری، آره قطع همکاری چجوریه، دوره آزمایشیتون چقدره و کلن تمام شرایط قرارداد رو باید بخونید حتما، حتما بررسی کنید. حتی که باید با منیجر، حالا هر منیجری در هر سطحی، ریسپانسیبیلیتی هایی که دارید و باید ریپورت بشه به منیجر، توی قراردادتون اکثرا میاد بچه ها. آره و اینا خیلی مهمه، به خاطر اهمیتش حتما جزء مراحل مصاحبه است. و شما اینجا تا قرارداد امضا نکردین هنوز مسئولیتی رو دوشتون نیست، هنوز وارد بحث حقوقی نشدین، اما از اینجاست که مصاحبه شما تموم شده و شما عملا استخدام شدین، پس این حتما جزء مراحل مصاحبه حساب میشه. این هشت مرحله به شما کمک میکنه که وقتی تمام مراحل گذراندین، قرار دادم زکرین، حالا با خوشحالی میتونین وارد اون کمپانی بشین که دوستش دارین. ولی حالا یه سری نکات رو من میخوام در مورد این هشت مرحله بگم. تو تمام این مراحل به جز مرحله اول که HR هست و خیلی همه چی یه مقدار تونتون پیش میره فرباسته این که شما وارد مصاحبه اصلی تر بشین، حتما تو هر مرحله از شما سوال میشه که آیا سوالی دارید یا خیر. تو مصاحبه تلفنی ممکنه این اتفاق نیفته، ولی تو بقیهش حتما این اتفاق میفته. شما چه سوالی داری؟ سوالی داری؟ نداری؟ اگر بگی ندارم، خیلی اتفاق بدیه. اصلا نباید بگین که نه من سوالی ندارم، یا مثلا همه چی خوب بود، نه اوکیه. این اصلا هیچ وقت، حتما سوال بپرسین در مورد از هر کسی متناسب دیگه، ولی خب در مورد تیم بپرسین، در مورد پروسه بپرسین، در مورد کمپانی بپرسین، اگه کمپانی معروفی هم هست در مورد کالچر کمپانی بپرسین، در مورد داخل کمپانی چیزی که شما نمیبینین از بیرون بپرسین، در مورد پروسه های کاری بپرسین. حالا بسه اونه که کلا بحث اون در مورد سافر انجینیره، چه روندیو دارن، تیمشون از چند نفر تشکیل شده، این سوالا رو میتونید در موردش یه ویدیو درست کنین که اصلا چه سوالی میشه پرسید، چون خیلی بحث گسترده، خیلی سوال میشه پرسید. خیلی تو این سوال پرسیدن اهمیت داره و خیلی پوینت مثبتی حساب میشه، اینه که شما خوب گوش کنید موقعی که دارید مصاحبه میکنید، ببینید که اون طرفی که تو هر پوزیشنی، منیجر، وی پی، سی او، سی تی او، اچ آر، داره صحبت میکنه، داره به یه سری نکاتی اشاره میکنه، حتما از توش سوال پیدا میشه. یه مدل خوب سوال پرسیدن اینه که میتونین خوب گوش کنید، حتی نوت بردارید و وقتی که ازتون پرسیدن که آیا سوالی دارید، یک حتما بگید که ممنون که پرسیدین، حتما تشکر کنید. دو، میتونید بگید که یه جایی بین صحبتاتون شما اشاره کردین به اینکه مثلا از ما روند پروموشن داریم و اگر که شما کارتون رو خوب انجام بدین پوزیشنتون رو فیل میکنیم و شما میرید به مرحله بعد. من دوست دارم بدونم که آیا برای این رودمپی تعریف شده. این یه نمونه خوب برای سوال پرسیدن بود، یعنی نمونه‌ای که شما گوش دادین،
از بین صحبت‌های اون یه سوال مطرح کردین. این نشون میده که شما انگیج بودین و علاوه بر این نشون میده که شما استراب بهتون غلبه نکرده و کنجکاوین در مورد و نشون میده که شما اهمیت میدین که اون داره بهتون چی میده. اگه مصاحبه بعدی در جریان باشه، بچه مطمئن باشید کسایی که با هم دیگه در لول‌های مختلف دارن با شما صحبت و مصاحبه میکنن، قبلش با هم صحبت میکنن و اگر که شما اینطوری سوال پرسیده باشین، میان با هم دیگه فیدبک میدن، او این آدم دقیقیه، گوش میده و سوال میپرسه، پس باید حواسمون رو جمع کنیم که بهش چی بگیم، چون خیلی موقع ها حتی مسئله قانونی هم مطرح میشه، پس خوب گوش کنید. و یه سوال رو هرگز تکراری هی نپرسین از آدم های مختلف به خاطر اینکه اکثر این کمپانی هم برای تیمایی که قرار مصاحبه بکنن یه کانال دارن تو چتاشون و یه گروه دارن، تو اون گروه میان مثلا نظر میدن، در مورد شما صحبت میشه و گاه هم به هم دیگه میگن مثلا آره مثلا فلان سوال رو پرسید و من اینجوری جوابشو دادم. این مهمه تکراری بپرسین، خب میگن همین یه دونه رو بلد بودن این پرسه الکی داره میگه، آره الکی حفظ نکنیم یه سوال دو تا سوال بریم همونا رو بپرسیم. اینو حتما در موردش توضیح میدیم که چه سوالای خوبه که بپرسیم. اما چیزی که برای من مهمه اینه که الان علی 8 مرحله رو نام برد. لطفا اگر که سوال دارید در مورد جزئیات هر کدوم از این 8 مرحله، اسم و مرحله رو بنویسید، بگید مثلا مرحله اول یا فلان چیز، مرحله دوم یا مرحله 5 ساعته تکنیکال چه سوالاتی میپرسن، با چه اشخاصی مصاحبه میشه، کامنت بذارید و بپرسید. و دلیل این که میگم این کارو بکنید اینی که من دوست دارم ویدیوها رو برای شما بسازم، به خاطر بنا به درخواست شما، به خاطر اینکه شما موفق تر باشید بسازم. بنابراین اگر بدونم دقیقاً شما چی مورد نیازتون هست، ما راحت تر به نیاز شما پاسخ میدیم. دقیقاً حتما کامنت بذارین، سوالی دارین، اینکه اگه دوست دارین در مورد یکی از این مراحل بیشتر توضیح داده بشه، دقیق‌تر بس داده بشه، کامنت بذارین و حتما بگین که میخواین این اتفاق بیفته، ما بدونیم در موردش ویدیو بسازیم. حتما امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. لطفا اگر کسی رو میشناسید که این ویدیوها میتونه بهش کمک کنه، اگر که سافر انجینیر هست، به دنبال اپلای کردن هست، کانال من و ویدیوهای مختلفی که در مورد اپلای کردن، در مورد محیط کاری سافر انجینیر ها، مصاحبه های سافر انجینیر ها که یکیش این خواهد بود، لطفا معرفی کنید بچه ها، بذارید وظیفه انسانیمون رو در قبال هم دیگه قشنگ تر انجام بدیم. این دست به دست کردن ها خیلی راه روشن میکنه برای خیلی از بچه ها. من از جون و دل میبخشم، شما هم از جون و دل ببخشیم، بذاریم با هم دیگه دنیامون رو قشنگ تر کنیم. ممنون از این که وقت میذارین تماشا میکنین، ممنون که کامنت میذارین، ممنون که ویدیو رو لایک میکنین، برام خیلی ارزشمنده. منتظر نظراتتون هستم. حال دلتون خوب باشه، خیلی تو این روزا خیلی بیشتر از همیشه مراقب سلامتیتون باشین. مواظب خودتون باشین، روزاتون شاد باشه. سابسکرایب یادتون نره. خوب باشین، خدا نگهدارتون. خدا نگهدار.